بینندگان عزیز، ما از مموریال بیرون شدیم. قسمت شما میبینید ما بخش از این مموریال گشتیم. اگر در کل سلام بینندگان نازنین، قسمی که شما میبینید ما داخل استرالیا مموریال هستیم. اینجا
همین گلپاشی‌ها که دیدید نام تمام سولجرایی که در جنگ جهانی اول و دوم از بین رفته نوشته شده و مو خاطر این منطقه گلپاشی که و همین اندازه که این طرف ساختمان گلپاشی و نام سولجرها گرفته شده او طرف ساختمان هم چنین نوشته شده. خیلی زیاده که تعداد به هزاران نفر تا میلیون شاید برسه. امیدوارم شما از ویدیو لذت ببرید. داخل مموریال تمام جنگ‌های هست، از جمله جنگ جهانی اول، جنگ جهانی دوم، جنگ ویتنام، حتی افغانستان و غیره.